یک طرف ایستید راه رو کشوید. فهمیدم سردارم، فهمیدم. مایلش مجده حالت خوب است؟ حالم بد است. مایلش با من دارو دیگه چه؟ فهمیدم سردارم. دارو دیگر نیست مجده. تا به قرارگاه رسیدن طاقت میکنی. کچه سربازان همه جا را احاطه کردند. به قرارگاه ما رفته نمیتوانیم. همه را به غاری در نزدیکی بوده میبریم. اطاعت سینون. رفتیم سینون. رفتیم. زودتر. من انسانی بدم گفتم که طاقت کنی مجده. تیار شوید میرویم. زود باشید. رفته. خون ایجاد رفته است دیلو. خون لازم است چون دفعه گذشته باید با او خون دهم. ما خودم این کار رو میکنم دیلو. تو تجهیزات رو تیار کن. مالش آقای طاهر. برفی بخیر است رجب. حادثه زیتای آبی کلون رو شنیدی؟ هجوم سلاحداران را شنیدم. نه نشو نمیگویم. خوشتومن از زیلا رو پروندن. نخواد. زیلا رو پروندن؟ بله سلاحداران پروندن. حاضر او در نقطه طبی حالش خیلی وزنین است. خدیجه رو فرستان وگرنه عیب میشود. مایلش میفرستم. سلامت باش. خیر تو بازدید. با بچه ها سلام رسان. چی واقعه؟ او سوداگر دهه موسمی‌تر نه؟ یا از مادرم بگو خبر آورد؟ خبر آورد. سلاحداران جزای مادرت را دادن. تو چی ها میگویی هستی؟ مادر جون ریشمان از سلاح گرفته بکو برایی همین طور به بلا گرفتار میشه. رفتیم بیا با نزدی مادرم رویم عزیز. رفتیم با نزدی مادرم رویم. نه به کجا میروی؟ به هیچ کجا نمیروی. مادرم رویم. ایستادتم کنی اینجا دارم. به نزدی مادرش میرفتم. مادرم میشود عزیز من رویم. مادرم دشمنی تشکیلات را بگذار میرم. نیست کمک. چو میکنم عزیز ما رویم. ما نزدی مادرم. نمیروی گفتم نمیروی فهما. چو میکنم عزیز ما نزدی مادرم. چو میکنم عزیز. را نمیفاری. سلمان را گیر میگویم تو را میکشم. گوش کن اگر ازر برای بلکی چشم نگاه نکرده تو را میکشم. مرا فهمیده؟ عزیز مادرم با خیلی مرد. در را کشو عزیز من هستی مادرم را میزی مادر را کشو. مادر جان با شما چی شد؟ من اکنون چی کار کنم مادر جان؟ چه دار با دست دارم مادر؟ و برفین هم خون دادید. حالا باشد به خاله زلال خون میدهید. از یک گروه بودن خونتان خیلی عجیب است. جای تعجب نیست. این خیل شدنش ممکن است. شما خوبتر میدونید آقای طاهر. با وجود سبب جدایی بین شما و زینب شدنش با خاله زلال دشمنی نکردید. در اصل نیتش بد نبود. خطایش همین است که مرا با جای پسر رحمتیش برات میکند. برفین جانم. مجدا آرام گفتم. مادر
تو چیکار کردم دخترم؟ چرا مرا پروندی؟ من شما رو نپروندم مادر. تو من رو پروندی دخترم. مادر جان نروه، مرا تنها نگذاره. مادر آقا چی شده است؟ مادر مجده و تو چی شد؟ مادرم رو یاد کردی؟ با من دارو دهید سینان. داروها در قرارگاه. تا با آنجا رسیدن طاقت کن. سینان آخر با دستانی دخترش مادرش رو پروندی. باز چی گویم؟ سزاوار بود. با ما همراه شده دخترش را گریزاندن میخواست. زنی ابله. کنی خیزید بس از سکنی کنی رفتیم راه گردید زودتر. مجده و همش دختر گناهکار است. صحنه چه میمونده است؟ قریب بود که خانه ما را بر سرمان چپ بکنن. شما راست میگوید. دیگر طرفش رو نگیر. انا بعد آنها ما را به حالمون میگذارن. آقای رافع، از دهه ورگینز نفری آمده است. شما را میپرسد. از دهه ورگینز؟ کی باشد؟ نمیدانم آقا. میگوید که از جناب سبا خبری آورده است. مایلش حاضر میبرایم. اگه شما با جناب سبا چی علاقه دارید؟ چی سوال است؟ مگر نمیدانی که از من چاربا میخرد؟ تو با این حالت به کجا میروی؟ شین من خودم حل میکنم. تو باشی آقای حامد را تنها نگذار. اما چه دب شد؟ برای چی آمدی؟ جنابی سبا فرستادم. اینش رو فهمیدم. سبب آمدن چیست؟ جناب گفتم که 2 روز مهلت دارید. در خصوص امانات خاطر رسان کن. یا دختر یا جنت. مالش لیکن به من کمی مهلت ده. با تو 5 روز مهلت. اگر در مدت 5 روز معلمه را ناری عاقبتش را خودت میدانی آقای رافع. با جناب سبا سلامم را رسان. حالا 2 روز دیگر دارم. امانت را به آن کس میسپارم. خب آقای رافع مایلش نغزمانید. رو اکنون من چیکار کنم؟ زینب را چی طور به تشکیلات میدهم؟ هرچی امان یک باره به درون اومده با آقای توی خبر نرسونیم. شما اینجا مونید من زود میآیم. معلم راست میگویم. تو دائم به همه خبر میرسونی بی تربیه. من کودکم؟ خدای توبه. احوالشون چه خیلی است طاهر؟ انشالله زیاد میشود زینب. من هم خونه زیلال را یبینم. واه توبه در خود برفیم پرونده باشد. جنبون خالای زیلال از جراحی بر آمدن. او را ناراحت نکن. بیا به بیرون باید. یک خبر گرفتم. چی ممکنه؟ دل راست میگوید. بیمار را ناراحت نکنید. بیا قزبان بیا به بیرون برایم. رفتیم. تیاری ها چی خیلی تیاری ها خوب رفته ایستادن. کمی تنفس کردیم. بیگاه مشق را ادامه میدهیم. بله سلامت خیلی خوب شده است. هر باره که تماشا کنم میگیریم. من هم چون که خیلی علم است.
باید پگاه تمام مردم دهانی صحنه را تماشا کنند. همه رو با تماشا دعوت کنید. من همه رو جیغ میزنم، خانه به خانه میگردم. تو بینیت رو نخلان چوپان، بیا تو بگم گوش میکنه باشند. چرا بینیم رو نخلانم؟ البته گوش میکنم. اصلا بگه بی تو کسی گوش نمیکنم. فهمیدی؟ چی گوش نمیخوای چوپان؟ چه میخوانم چیز؟ ای بس هر دیاتون رفته خبر کنید بایلش خانم زینب. ایسا تو نکنی من همراه نشم. با تو صحبت کردم میخوام زینب. بین هم صحبت کرده ایستادیم طاهر. در خصوصی هردیمون صحبت کردم میخوام. اون مسئله رو دیگر نکشوید طاهر. دوست میمونیم. مایلش برای هر دیمون این بهتر است. همچون دوست. چی شد دیلو؟ هیچ چیز نیست. تنها پرسیدن میخواستم که به خالای زلال دورو گذرونم. نه دیلو، من خودم میگذرونم. زینب تو هم بیا کمی صحبت میکنم. بیا زینب. بابایت حالا هم نامدن دیلو؟ نه نامدند. حالا هم یگان خبر نیست. شاید اون کاری دیگری برآمده است. برمیگردند انشاءالله. انشاءالله. کاری کرده این دکتر و معلمه بی‌عقلانه است. این نمایش دهه رو مشهور میکنه. رئیس ناحیه به دهه روزنامه‌نگاران رو میفرستاد. بعد چی؟ اگر بیاین یکان بهبودی میشود مگر؟ شاید شود. دهه‌مان رو به دیگران نشان میدهیم. همینطور دهه‌مان مشهور میشود. چه میگویی؟ دهه مشهور میشد است. از پیش خودتون هر کارو کرده سرمون رو در بلا نگذارید. چی گفت است؟ چیز بود؟ آگاه و کجا میدوید؟ برای مردم رو خبر کردن میریم پدر. چه خبر؟ پگاه نمایش داریم آقای رئیس. همینش نمیرسید. مردم رو خبر میکردند. دکتر مردم دیگه رو به تماشای نمایش دعوت کردنید. برای خبر کردن میریم پدر. با شما چی؟ با شما چی فایده؟ چرا شما با کاری آنها دخالت میکنید؟ من تشلاچی نمایشم پدر. من باشم رئیس نمایش. حاضر من به تو رئیسی رو نشان میدم ابله. گرم آقا مرد گرم. این دکتر و معلمه به سری من یگان بالا میآورند. باید هر دوی آنها را از دیهان نیست کنم. چی را نگاه میکنید؟ رفته چایتان را نوشید. هیچ باوری هم نمیآورد که برفین چنینی بس شده باشد. آنها با هیچ کار کردند که او حتی به مادرش دست برداشته است. تنها شخصی بیعقل میتواند به مادرش دست بردارد. اونها با بعضی داروها عقل انسان رو تیره کرده کس رو وحشی و بیرحم میسازند دیلو. معلوم است که برفین این کار رو دانسته نکرده است. او حتی مرا نشناخت. نوری چشمانم مرا تیری پرونده نی بلکه احوالی تو کشت. من هیچ کاری نکردم مادر. من به شما هیچ کاری نکردم. عزیز حرام سام نه فرهاد میگویم آخیر من مادرت میشم. حرام چرا کارو میکنی؟ سینان پیش از یاد کردنشان باید گریزیم. سینان مهدی راست میگوید سینان باید گریزیم. مایلش در قرارگاه با میخوریم رفتیم. مرا محافظت کن. محافظت کنید. یعنی زود باشید. زود باش. زودتر. وقتی گریختم است.
خوش باشید. خوش آمدید. کلی گذارید. مرحمت کنید. گذارید. قرصک دارید. این کس معلمه دیهمان خانم زینب. این کس دکتر دیهمان آقای طاهر. خوش اومدید. خیلی خوشحالم. من پدر زینب. خوش آمدید. خوش باشید. تشکر زیاد. مهمان ها را نقدیم نکنید. باید مهمان نوازی ما را نشانید. مهمان برای ما نوری دیده تاج سرمان است. بله. راست میگوید. و دیهمان نور و ضیا آوردید. مرحمت. شما رو به اینجا دعوت نموده زحمت دادیم. اینطور نگویید خانم. بچه ها رو به شهر برآوردن مشکل است. در دهه باشد صحنه نداریم. مکتبمون رو سیه‌ودارون سوزاندن. مجبور شدیم که نمایشمون رو در همینجا گذاریم. با وجود این همه مشکلات در آزمون اشتراک کردنتان خیلی مهم است. بعد که میلی نام گرفته نمایشتان خیلی پسندم آمد. مرحمت تماشا کنید. با مهمان ها راضیه. راست میگه. مرحمت گذارید. مرحمت خوش آمدید. خوش آمدید. بعد از نمایش دستگاه بغدیخنده رو یک میدیدید؟ خوب شد از آقای دکتر. ما باید اون رو حتما به کار دراریم. بعدی رفتن سربازان تو اون رو به کار ندار آوردن. یک میدیدید؟ مرحمت گذارید. مرحمت درایید. امک جان شما نمی درایید. بیایید نمایش رو تماشا میکنیم. درایید. کجا؟ خوب هستی؟ خوبم. کمی زود باشید. کسی نماند همه بغار درآید. زودتر. و من گوش کن بیدی حتی یک گیزی خورده هم نماند. تو مرا فهمیدی؟ فهمو سینون فهمو. زودتر. چند کس را از دست دادیم بدی؟ مژده و باز 4 نفر دیگر نیستینون. مژده گفتی؟ بله. یگان کس مژده رو ندیده است. پرسیدم کسی ندیده است. شاید پرونده باشند یا اسیر افتاده است. زود فکری بد نکن بدی. دیگر چی فکر کنم؟ دختری نیست آخه. شاید در یگان جای پنهان شده ما را انتظار باشد. در کجا بودن این دختر معلوم نیست سینون. تقسیم شده کوبین. راست میگوید میکوبین. مایلش تقسیم میشویم. سربازان را که دیدید به جنگ گریزید. دیدی آدم ها را تقسیم کن. خانه گذارید. 2 نفرتون به این طرف، شما به اون طرف. هر جاتون همراهی من بیایید. 2 نفرتون با پای اون روید. یعنی زودتر. 2 نفرتون با من بیایید. هم با من بیا. زود باشید. 2 نفر با پای اون روید. زودتر. کنی را گردید. به این طرف. Eledim önlük eledim, aynalı beşikte yavrum bebek beledim, büyüttüm besledim, asker eyledim, gitti de gelmedi yavrum, buna ne çare. گریه نکنید مادر جان، گریه نکنید. پسرم، نوری چشمانم، عبدالله، دلم به حال این وطن می سوزد مثل باباهایتان. تو هم پسرم، تو هم مثل پدر و باباهایتان بهر حفظ وطن برایید. مادرتون رو
آفرین خیلی عالی آفرین طرف برادران مادران اپا و خواهران حقتان را حلال کنید دعایتان را کم نکنید این وطن اول با خداوند بعدا با ما امانت است تا آخری خون جنگیده این وطن را از دشمن نجات میدهیم نجات وحدتو یگانگیمون راهی نجاتمون بشود بله بعد از زمان عبدالله سربازان را آماده کن ایتار رفیق سردار کدی همه صف کشید از قفا اینان قدم زنید آفرین بچه ها وطن با شما بماند هم دستان را زنه گیر یوسف از هر روز چیز نخورده ای؟ تشکر برادر من چیزی نمیخورم در خدمت وطن نه شکمم گرسنه مانده است و نه چشمم خواب دارد تا این وطن را از دشمن پاک نسازیم من راحت نمیشوم راست میگه یوسف لیکن نخورده نمیشود باید خوریم با قوت شویم با آنها جنگیم امروز یا پگاه میآیند باید آماده باشیم از اینجا نباید گذرند باید کاری کنیم که دشمن از اینجا نگذرد اگر گذرد نه عبدالله این طرف نگوی دشمن از اینجا نمیگذرد اگر سببش را پرسی ما ایمان داریم که اون به ایمان ها از اون بخبرند راست میگویی برادر با مدد خدا آنها از اینجا نمیگذرند عبدالله وقت نگذرد تو در جای من پاسبانی کن من نمازم رو خونده میآیم مادر جان این منم نمورد مادر جان مکتوب آمد مراد همینجا علی محمد درسون عبدالله بخیر است چی شد؟ نه هیچ چیز نه عبدالله گپ زن آخر چی شد؟ در دست همه مکتوب از مادرانشون برادرانشون رفیقانشون من باشم یک مکتوب هم نگرفتم مادر بیچاره من مثل من خواندن نوشتن رو نمیداند عبدالله گوش کن مادرم برای تو چی نوشتند با پسرم عبدالله سلامی مرا رسون مرا چون مادرش دامد همین که جنگ تمام شد با اسمیر به خونه امان بیاید این جلاب ها را باشد از نام من به او بیده مادر جان خدا راضی باشد قربانی مادرت شوم در مکتوبت نویس از نام من درود و سلام به آخر رسان گویی که اگر بعد همه مهمان شوند هم مادرم و هم من خیلی شاد میشویم مالش عبدالله البته میآیند اول وطن آزاد شود انشالله برادر انشالله شما بیایید مادرم چیزهایی با مزه میپزم کلچه سمبوسه فطیر قماندان میآید صف کشید
خیر بچه ها، دشمن خط دفاع ما رو گذشته است. از قرارگاهشان نیتی با ما حمله کردن رو دارند. فراموش نکنید که لشکر دشمن نباید از اینجا گذرد. برای همین از دستمون هر چی که آید میکنیم. حاضر از بینتون 2 خواهشمندان رو انتخاب کرده و قرارگاه دشمن میفرستیم. دشمن از جهت سرباز و تجهیزات جنگی از ما دیده با قوت‌تر است. 2 سرباز پنهانی رفته انبار سلاح دشمن رو میترکونند. وظیفه خیلی دشوار است. شاید که شهید شوند. خواهشمند کیست؟ خیر بچه ها، وطن با شما میفخرد. عبدالله، یوسف، این وظیفه بر دوش شماست. اطاعت سردارم. اطاعت سردارم. غذایتان مبارک. اطاعت سردارم. کاش دستان نمیشکستن مادر جان. مرا ببخشید. تو آمدی برفین؟ بله مادر جان، من آمدم. مادر جان. دخترم برفینم، مادرت قربانت شود. دیگر نرو دخترم، به نزد آن خونخوارها نرو برفین. نرو دخترم، نرو. همه جای را سربازان احاطه کردن. خوب شد که برگشتیم. شاید مژده به دست آنها افتاده است. این دختر برای تشکیلات ضرور است. باید مرکز را از احوال خبردار کنیم. تلفن را بیارم؟ نه، خودم میگیرم. منم بیدی با بیروت خماندون گپ زدن میخواهم. خیلی مهم است. آقای خماندون، با خودم من گناه ندارم. خلطه بار در دست سینون است. ها، با تشکیلات پس گردون. راست بگید بیروت خماندون، خطای من است و شما وعده میدهم با جای آن باری نو بیاورم. مایل است به من یک امکانات دیگر دهید، من با باری نو خطایم را جبران میکنم. ها بله، جبران میکنم حتما. یعنی باری نو را هم میدزدیدی ها؟ چنانه که با دیگرانش کرده بودی. تو مرا نادرست فهمیدی سینون. خائنی هم فاش میشود گفته. فرهاد را کشته همینطور نه. نادرست فهمیدی، نادرست. من درست فهمیدم بیدی. خیلی درست فهمیدم. و من هم دیه دخیر. جنگ نکن پیپادم، با برادرت هم دیه. اگر بمیرم این مکتوب رو با مادرم فریست. از من آخرین خاطره است. هیچ نباشد همین به دستشون رسد. گیر، این مکتوبی من به مادرم است. اگر سلامت برنگردم به تو هم به مادرم رسون.
حقت رو حلال کن عبدالله. حلال شود. تو هم حقت رو حلال کن. رفتیم برادر با پیش. رفتیم عبدالله رفتیم. چرا این خیر کرد؟ مرا ببخش برادر. یک نفرمون میرد بهتر است. ایستو نجومت. ایستو بیناموس سلاحت رو پرتو رزیل. اصلا بیناموس شمایت. از خاکمون برایت. این خاک اکنون از آنی ماست. شما را تنها از این خاک نه از روی زمین نصب بکنه. اگر خدا نخواهد نه اینکه ما حتی یک مرچه رو نصب کردن نمیتوانید. تسلیم شود ظالم ها برادرم را راحت بگذارید. ظالم ها عبدالله، یوسف، برادران، امانی بیچاره امانتتون امانتی من است. وطن آزاد باشد. آفرین بچه ها، آفرین. وطن آزاد باشد. آفرین. آفرین. آفرین دخترم. تبریک معلم است. و شما مقبول شد. تشکر. آفرین. آفرین دکتر. آفرین به شما. حلالتان باد. خیلی نمایشی عالی بود و وقتی خانوالی شد. اینقدر محکم شد که یک طرف ابو بچه یک طرف بود آفرین در این شرایط خیلی زحمت کشیدید و شما پیشنهاد آمد نمایشی خیلی خوب بود. همین نتیجه آزمون رو و شما طریق مکتوب میفرستین. نمایشتون خیلی خوب. شما رو تبریک میکنم. تشکر زیاد. نمایشتون خیلی نمایش خوب شده است. تبریک میکنم. تشکر زیاد. اصلا آن را آقای طاهر نوشتن. صحنه چرا آن کس نوشتن؟ صحنه چرا باشد دخترم تیار کرد. رئیس دهه برای تعمیر دستگاه برق دهنده و دهه استو فرستادن. رئیس آها کاری خیلی خوب کرده. استو رو به نزد دستگاه بردن. البته تو استو رو به نزد دستگاه بر آلدار. در نهایت آن را استفاده کردن میتوانیم چون که شنیدم بعدی رفتن سربازان تو حال به کار ندر آمده است. آها صد شکر که دهه بر روشنایی مشرف میگردد. راست میگویی. خیلی خرسند شدم. به نزدیک کمک دولت هم میرسد. دهه آباد میشود، وسیع میشود، ایواز میشود. اقتصادیات که بهتر شد بایگری هم زیاد میشود. دست هم گرفته موفق میشویم رئیس. البته. در خواب شبت میبینی برای دهه را ایواز کردن به تو اجازت نمیدهم. دانستم آن. تبریک میکنم خانم معلم. بچه ها رو خیلی خوب آموزه کرده. البته مرحمت. من به نقطه طبی میروم آقای طاهر. من هم مهمان ها رو گسل کردم میآیم دیلو. خالای زیلال رو باید ببینم. مالش. مادر جان من اینجا مونده نمیتوانم. که جا میکنم نرم. این من صحت شدم. میخیزم همراه خانه‌مون میرویم. ایستد مادر شما نخیزید. با شما ممکن نیست. اگر روی من میمیرم برفین. مادر مرا ببخشید. سربازان در همین جایند. مرا دستگیر میکنند. در حبس خانه میپوسم مادر. مرا ببخشید مادر. نرم دخترم.
جونکم برفین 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 از دستی سلاح دوران گریختی برفین. با دیدن مادرم اومدم. نقص کردی برفین. مادرت رو تنها نگذار. بله برفین، همه همونطور آپازمان شدیم. هم مادرت و هم ما برگشتنت رو انتظار من بر نمیگردم، با کوه میبرویم. اصلا دیگر با کوه نرو برفین. کوری تو چی؟ از پیشم دور شو. برفین تو چی کار میکنی؟ تو هم یک طرفی. یک طرف گفتم. برفین تو قبرم نمیفهمی. سربازان اومدن. سربازان؟ بله، آنها به همین طرف می آیند. سلاحت رو ده تسلیم شو برفین. من با قماندان صحبت میکنم. میمیرم و تسلیم نمیشوم. دیلا برفین رو به درون پنهان شود. مالش بیا برفین. با من بازی کردن میخواهید؟ ما دوستانی توی این برفین. کنی سلاحت رو با من ده. بیا با من ده. آفرین دیلا زودتر. به این طرف گذار برفین. آقای دکتر خوش اومده. خوش باشه. مرحمت. دخترم تو برگشتی. خاموش باشید خالای زلو، در بیرون سربازانند. با وجود همه کوشش هایمون مادرتون را یافتن نمیتوانیم. از اون که تا یافت نشدن معلوم میشود که صحبت نکنید آقای دکتر. مادامی که نیافتیم معلوم که زنده اند. از بابا ابراهیم چی؟ یکون خبری نیست؟ متاسفانه رفته بچه ها. شد سربازان رفتند. سلاحم رو دهید من میروم. نرم دخترم. به هیچ کجا رفتن نمیتوانی برفین. سربازان یک مدت در دهر میمونند. اکنون من چی کار میکنم؟ به خونه مادرت برمیگردی برفین. تشکر پسرم. برای خانه زیلال و برفین از همه جای بخف خونه اشان است. آنها رو به خونه اشان میبریم دیلو. مالش میبریم آقای طاهر. سربازان در خصوص بابا هم یگان چیز نگفتند. بابا ابراهیم از اون ده بر آمده است. سربازان البته او رو پیدا میکنند. بابا ابراهیم گم شدند. چند روز است که از بابا هم خبری نیست خالای زیلال. زیخ نشو دیلو. گفتم که سربازان رو میومد. میترسم که به بابا هم یگان واقعا نشده باشد. از بابا ابراهیم هم خلاص شدیم. برای تو یک سپارش دیگر سبا. سرداران قبیله ها بابا را احترام میکردند. برای ما مانیه بزرگی بود. از بین بردنش خوب شد. سردارانمون از ما عمل میخواهند سینون. باید کاری کنیم که مردم به تهلکه افتند. فهمیدی سینون؟ به تهلکه. من باید چیکار کنم؟ جشن مولود می آید. در این شبها جمع می شوند. قرآن تلاوت می کنند. نماز می خوانند. این هر سال می شود. اما این سال نمی شود. شبشان را به سرشان چپه می کنیم. سراسیما نشده چی کار کردنمون را باید فکر کنیم. باید یک کاری کنیم که روزشان به شب سیاه تبدیل یابد. چی گفتی سینون؟ من هم به شما گفتنی دارم. تنی گپ زن. چی بوده است سینون؟ بیبی خواهیم برآمد جناب سبا. هیچ جای تعجب نیست سینون. درون تشکیلات پر از جاسوس است. نفران زیاده باز نامعلومند. خوبیش در آن است که در بالا آدم داریم.
باید این افلاسی را از ریشش نیز کنیم. برانده نیستش میکردم اما خودم را بازار داشتم. ناز کردی سینان، خوب کردی که نپراندی. اول به گپ درآر، بعدن نیز کن. خیر، تو بازدید. روی سفید، برفین، با کجا می روی؟ من با قرارگاه همون برمیگردم. با تو گپ دارم، با من بیرون. گذر برفین، گذر. در اینجا شین. مادرت رو در این احوال پرتوفته به هیچ کجا نمی روی برفین. گوش کن، امروز و فردا یلماز برمیگردد، به خاطر تو می آید، چون که او تو را دوست می دارد. یلماز؟ یلماز کیست؟ او رو فراموش کردی برفین، او دوست داشته ای توست. خدایا برفین، آنها با تو چی کار کردند؟ به نزدیکی صحت شده با پو میخیزید خلای زلال. دست درد را نبیند. این وظیفه من است. برای برفینم را برگردانیدن تشکر. من هر کاری کردم او را برگردانیدن نتوانستم. قریب بود میمردم لیکن برنگشت. اما تو دخترم را نجات دادی، به من بازگرداندی. آه پسرم، اگر میدانستی که چقدر تو را دوست میدارم. مادر پسرش را همین قدر دوست میدارم. خلای زلال خودتون رو عذاب ندید. قربانت شوم پسرم. خلای زلال همش خوب میشود. صد شکر برفین هم همین جست. التماس دیگر زیخ نشوید. از برای من زیخ نشوید. التماس. من به نقطه طبی رفته داروها رو بیارم. ایستو همراه می رویم. تو همونجا میمونی من برمیگردم. آلدو همینجا میمونی. از برفین چشم نکن. فهم مایلش آقای دکتر. خیر. برفین دخترم، به نزدم بیا دخترم، شین. دخترم به خانه برگشت. البته با برادم هم یک جا می شویم. خدیجه را هم از دستی آن احمق خلاص می کنم. انشاءالله از اینجا می رویم. اگر گریخته به نزی مادرت روی به خدا تو را پرانده گورم می کنم دانسته باش. نه عزیز، به خدا به هیچ کجا نمیرم. کنی که از بازی کارت شم. خوش آمدید جناب. خوش آمدید. کنی که خوش باشه. مرحمت جناب. خیز بده هیابی کلان روازی رفتن جناب با آقای رفیق. خاموش کفم را نبر ربله. ببخشید جناب. آنجا پر از مخبر بوده است. رفته با رئیس گپ زن. در دهت چی واقعه بودنش را فهمیده بیا. کنی زودتر. من رفته باید دستگاه برقی را خبر گیرم. بعد باز میایم. مایلش آلدو. تو از خانه نبرا برفی. مایلش.
شما چی شد؟ دخترم با تو چی شد؟ هیچ چیز نیست مادر جان، حالم بد می شود. با تو چی شده است دخترم؟ برای چی این خیل میکنی؟ از تاثیر دارو باید دارو استعمال کنم. خدایا آن داروها از آنها چی طور خلاصی میابی؟ مادر جان با شما چی شد مادر جان؟ این چه خیل درد، این چه خیل عذاب. عبدو کمک کنه. مادر جان دقت کنید، وزی رفته دکتر رو جیغ میزنن. برفین نرم تو رو میشینوزن. برفین این برفین است؟ در اینجا چی میکنن؟ و فکرم تنهاست، کسی نیست. دختر خائن است، دختر ظالم است. ظالم انا با دستم افتادی. ایستا نجم گفتم این دفعه تو را کسی از دستم رها نمی کند. کنی راهگرد کنی راهگرد نباشد میکشم. زود راهگرد. خدای زلال ممکن نیست. آهسته خدای زلال شما نباید از جایتون خیزید. برفین در کجاست نامد؟ مگر برفین در خانه نیست؟ برای تو رفته بود پسرم. من رو ندیدم. تو رو میشینوزن دستگیر میکنم. گفتم گوش نکن. ایستید خدای زلال ایستید. احتیاط کنید، زود فکری بد نکنید. شاید برای دیگر رفته باشد، شاید در نقطه طبی من رو انتظار باشد. من زخمتون رو بینم زود میروم. ایلش قبضان ابله قبضان. معلوم که گب نمیزنی. گچا پایو را بند تا نگوید نمیمیرد. با تو به ناموز تشکیلات پسی هم ضربه قبول میکند. تو باشی برای منفیت خود تشکیلات را فروختی ابله. من برای خودم ندوزیدم. فرمانی بیروز قماندان را به جا آوردم. آدمی دویم است میدانی. آدمی دویم برای خودم ابله خاموش. سگ بچه به ناموس برای کدام دولت کار میکنی؟ سگ بچه کدام دولتی؟ تو خودت سگ بچه کدام دولتی ها؟ تو برای کدام دولت کار میکنی میدانی؟ صاحبی تو خودش به ناموس است. شما خواهید هستی خواهید. شنیدی آخر برای تشکیلات کار میکردن. تو چه ها میگوی که چه؟ اینا خواهینم تشکیلات را خوردن نیست میکنم. تا همش را یک به یک نگوید این ابله نمیمیرم. زودتر که چه؟ زودتر. آب گم نداروید نمیمیرد. زودتر. فکر کردید که این لقمه کلام را خودتون تنها میخورید ابلهان. به ناموسان به ناموسان.
برفی ناومده است دیلو؟ نه ناومده است. باید به اینجا می اومد. بله زخم خاله زلول به در اومده است. برفی برای خبر کردنمون بر اومده است. باید تو این وقت می رسید. با کجا رفته باشد؟ سر نمیدیم. راگرد میگویم. کنی پدرون درا. از من چی میخواهی سرده مرا؟ دولت را بین شرمنده شده ای. اگر زنی من میشدی به این حال گرفتار نمیشدی. برای چی به کوه گرفتی؟ برای چی به تشکیلات همراه شدی؟ مرا تو به این حال گرفتار کردی. من از تو گریختم. تو مرا سوزاندی. مرا از خونم در محروم کردی. سربازان میگی ها؟ انا فهد میبینی. سربازان؟ ها؟ مرا با اونها نسپرید. با سربازان نسپرید. قربانتان شوم. مرا به سربازان نسپرید. همسرم خواهر نرسون با من نگاه کنید خانم یک تبسون با اینا نگاه یک آمدن چسبیده موندن هیچ نکی روان لعنتی ها همه جا را به نوار میگیرم. رئیسی ناحیه فرمان داده است. دولت لایحه‌ای نوی برای تغییر و پیشبری دهه برآورده است. احمق ما مردم را بیدار میکنند و خلاص. در ولایت نه آبروی جنابت میماند و نه رئیس. احوال هیچ خوب نیست کو. انا همین رو با جناب سبا فهمان. آقای رئیس کارها چطور؟ سلام علیکم. همه رو با نوار گرفتید؟ خوب ما بسیار میخواستیم که نمایش رو با نوار بگیرید. مرا باشه دیر موندم. آقای رئیس سیلاداران به ده هجوم کرده بودن. نمیدونه باز که هجوم کرده باشن. این چه سوال است؟ من از کجا دونم؟ اما زود بعد همان برای احوال پرسی میآید. یا الله کاش باز هجوم کنند و یگان چیز به نوار گیریم. وای یعنی انشالله نمی آیند اما اگر آیند یگان چیز به نوار گیرم گفتم. رئیس یگان راهی با آنها صحبت کردن نیست؟ این آدم چی میگوید؟ با دههی برگ نیزرم در آنجا جنابی سبا هست اون کس روی کلمت میکنند. جنابی سبا خیلی آدمی خوبند کمک میکنه. به نوار بگیرید. تشکر زی خیر آقای سفید. تشکر کار خوش آمدی. سلامت باشی کار. خودش نمیفهمد که چی میخورد. رئیس سربازان در کجایند؟ در کو کمین گرفتن. بخیر است؟ به سربازان چیکار داشتید آقای رفیق؟ هیچ. همین خیلی پرسیدم. با من بازی نکنید. ده این هم طبعا خیره. حال را بینید. با جناب سبا خبری مهمی دارم از این. بخیر است آقای رفیق. سلاحداری را داشتم که از تشکیلات گریخته است. او در دست این خائن کی بوده است؟ مرحمت بیا برو بردار بیا گفتم خیزابلا زبطار سینون گفتم سینون نکن سینون یعنی گفزن باز که ها بودم سینون خواهش میکنم التجا میکنم سینون گفتم تشکیلات بهروز کماندو رو برای جمهوری انداز وظیفه دار کردند. بهروز گفت که برای تشکیلات کار میکنند. من نگاه کاری خطا نکردم سینون. گفتم سر بچه چی با تو حلال کرد که بهروز کماندون با تو نمی با من باور کرد.
داکتابلا رفگار همتون خواهینید همتون داستان یک دولت هستید وای به شما برای آدمانی پس آبروی تشکیلات پس می شود به ناموس خواهید اصلا وای به شما آبروی تشکیلات پس می شود وای به شما همین که بیروز کماندو سالتا شود اون وقت ببینه تشکیلات چگونه می شود یعنی بیروز میخواد سردار شود برای آزادی نه و برای اقتدار خودش می جنگیده است مواد مخدر را دزدیدن تا برای همین بوده است گبزن باز کی ها هستن گبزن ابلا گبزن گوش میکنم جنابی سبا در تشکیلات برفین گفتنی دختر است همین طور نسیمان بله هست نامیدم چشمشده این دختر حالا در کجاست؟ از شب باز نیست شاید در دستی سربازان باشد نه سینان این طور نیست برفین از تشکیلات گریخته است حالا در دهه آبی کلان در دست رافع بوده است او را در جای محکم کرده تو را انتظار است یگان کس را فرستانیده دختر را گیر مسئله بیده چی شد سینون او رحم نکن آن خواهیم باید به گپ درآید پروا نکنید جناب به گپ می درآید خواطر نشوید علاج ندارد کمک کنید جنابی سبا من رو خلاص کنید من گناه ندارم دوام ده سینون روی خطی همشون رو گیر دیگر کسی رو نمیدونم جناب کمک کنید من رو خلاص کنید جناب کچا همه رو اینجا جمع کن من هیچ چیز رو نمیدونم زودتر کچا کمک کن من رو کمک کن کچا باید کجا می روی؟ برای آبی تازه می روم مایلاش زود گشته بیا نکن سینون مرو سرده با بیروز کماندو گپ بزنم تو رو میبخشد او سردار شود تو هم سرداری جنگاوران میشوید سینون بیروز هیچگاه کماندان نمیشود با بیروز کماندان چیزی نمیشود او هر کاری کند به او چیزی نمیشود همه کار با شما بری نبله ها میشود اگر اون گپ زن اگر نمیمیری اگر گپ زنی همش مثلی پیشتره میشود گبزن گفتم بردارید سردید مرو سردید سیلون نکنید سردید مرو رها کنید مرو نکشید رها کنید سیلون استوازم کن اما شما میگویم تمام میگویم و جارش مانید میگویم از آدمی خود تا در بالا بوده رو همه رو یک به یک میگویم نویس همه رو یک به یک میگویم کی بودن و نبودنشان رو اما یک شرط دارم سیدون برای رفتنم اجازت میدی من رو رها میکنی همش رو بگویم قبول تو را رها میکنم تو فقط نام خواهین ها را گبزن
و تو وعده دادم آخر قبله فریب نمیکنی سینون. و تو وعده دادم آخر قبله گفتم که سر میدیم زودتر گپ زن و نیز شو. دو آدمی مخصوص است. جمیل دیگرش برگود. جمیل و برگود در قرار قرچای هستند. مادر جان مادر جان مادر جان مادر جان مادر جان مادر جان خدیجه دخترم مادر جانم خدیجه مادر جان مرا ببخشید آمدنم نمانیستم عزیز برای آمدنم مانع شد مادر شما رو که برات کدام ظالم این کار رو کرد به غضب خدا گرفتار شود الهی این خیلی نگوی خدیجه مرا برفین پراند شما چی ها میگوید مادر؟ ندانسته پراند دخترم تأثیری همان داره ها خدیجه برفین همین جاست از کوه گریخت مرا میشنوی؟ او رها یافت خدیجه به نزد دکتر رفاضر می آید. مادر جون من به شما گفتنی دارم اما شما زق نشوید مایلش. چی واقعه شد خدیجه؟ مادر جون برفین به دستی رافع افتاده است. چی؟ رافع رو باز به سلاح داران سپاریده. تو چی ها میگویی خدیجه؟ خالای زلال برفین رو نیفته. ما جو رو دیدیم شاید از دیه بر اومده رفته است. دخترم رو رافع دستگیر کرده او را اسیر گرفته است. قربانت شوم دخترم رو نجات ده. چرا جواب نمیدید آقای رفیع؟ دروغ است. من برفین رو تماما ندیدم و جنابی سبو خبر فرستادنتون رو میدونم. بهوده این کار نکنید آقای رفیع. همه این دروغ است. تهمت است. برفین رو پنهان کرده است و باز شرم نداشته دروغ میگوید. به خدا من از هیچ چیز خبر ندارم دکتر. التماس با او صحبت کنید. آخر دختر حیف می شود. با او فهمونید اما که امید و سربازان تسلیم می شود. با قانون عفو بدتر رها می یابد. از نو حیاتی تازه را آغاز می کند اما که امید. صحبت میکنم آقای دکتر صحبت میکنم. چه گپ شد آقای طاهر؟ چی کاری که نکنیم این کار میکند؟ با زینب گپ زنید شاید جای پنهان کرده برفین رو یابیم. اکا این گپ راست است؟ برفین در دست شماست؟ رو از نزدم حامد. با گپ کودکا باور کرده به من داد نزن. همش دروغ است. اکا از برادرتان هم پنهان می‌دارید؟ این بسکنون در دست من است. شد دل دارم گرفت. اکا شما برای چی این دختر را به تشکیلات دادن میخواهید؟ چی خیل تشکیلات؟ او را به سربازان میسپارم. اکا شما چی کار دارید با برفین و به تشکیلات و به سربازان؟ چی کار دارید؟ بس کنید. از برای خدا بس کنید. بس کنید. تو به این کار دخالت نکن حامد. مسئله هایی هست که تو نمیدانی. کاردار نشو. گپ زنید. کدام مسئله ها را من نمیدانم؟ از پی کارت حامد. به من کاردار نشو. مایلش اکا خودتون میدونید و حالتون. احمق بی عقل از دنیا خبر ندارد. تشکیلات دخترش رو میخواد و او در فکر برفین است. شاید دختر زیلال را هم از گرفتن زینب دست کشند. هیچ چیز رو نمیداند. باز قهر میکند. احمق. اما کم رو میدونم. یک رو هستند. با کسی گوش نمیکنند. ما کاری کرده باید برفین رو یابیم زینب. مادامی که اما کم رو راضی کردن غیر امکان است. بغیر از برفین رو گریزاندن دیگر چاره نداریم. اول او رو یافتن در کار. این کار باشد اما که رافع رو تعقیب کنید. اندیخ به جای پنهان کرده برفین میروند. تو با من کمک میکنی زینب؟ البته. رفتیم. یک علی. با کجا خانم قیزبان؟ این کار نباشد. به همه چیز بینید رو نخوام. ای توبه.
از همه پایان در این کارها فرهاد می ایستاد. میان روا رو کشته مواد رو می دزدید. باز عزیز هم بود، همونه که خبری فرهاد رو آورده بود. همینقدرش رو میدونم. به اینها کی کمک میکند، کی دستگیری میکند من نمیدونم سینان. اینها رو تنها بیروز قماندان میدوند. همش را گفتم سینان، من رو رها کن، تو وعده دادید سینان. بردارت نکنید سینان، وعده داده بودید سینان، ما رو رها کنید، تو وعده داده بودید سینان. وعده داده بودی که بدهی را سر میدهی. وعدم را اجرا کردم، خواهیم را سر دادم. کسی به تشکیلات خیانت کند جزایش مرگ است که چه؟ ای دختر به خود بیا، تقسیم شویم. من به نزد جناب سبا می روم، تو به ده رو رافع را یافته مژده را گیر، در جای دایمی با می خوریم. فهمیدی که چه؟ زودتر. غلامتان می شوم، مرا به سربازان نسپارید. از فکرم گشتم، تو را به سربازان نیو به تشکیلات می دهم. من راضیم، گویید آمده برام مرا. به تشکیلات برگشتن می خواهی؟ خون تو ویران است، فرزند خائن. استغفر الله. چشمت را نکن. خواطر نشوید آقا، من آدم تشکیلات را انتظار می شوم. خوب شده است آقای رافع. این دختر خیلی مهم است، با دقت باش. مالا شما خواطر نشوید. چی کار میکنیم؟ بیا رفتیم. دیلا؟ او رو یافتید؟ به فکرم او رو در آویلخانه در کهدم پنهان کرده است. به فکرم انیق در آنجا بودن برفین رو نمیدونید. اما کم در پس اون در پاسبان مانده. دیلا معلوم می شود که برفین همانجاست. او رو چی طور خلاص میکنید؟ زینب پاسبان رو به گپ میگیرد، من برفین رو میگریزانم. اگر امک رافع اوین چی؟ او رو به گپ گرفتن وظیفه تو میشود. دیلا وظیفه من؟ با ما کمک نمیکنی؟ البته میکنم، اما چطور امک رافع رو به گپ میگیرم؟ باید شتاب کنیم دیلا، وگرنه سلاحداران آمده او رو میبرند. مالش ما درون میداریم. اینها چی نقشه میکشند؟ چرا امک رافع رو میکوبند؟ نفهمم میکسم. خسته نباشید امک رافع، برای تشخیص شما اومدم. چه خیلی تشخیص؟ تشخیص طبی. فشار خونی همه را در ده سنجیده ایستاده. نه من صحتم لازم نیست. خیلی نمیشود امک رافع، خصوصا آدمان سن و سال شما رو میسنجیم. خدا نگاه دارد مبادا دلتان تشویش ندهد. باید پیشکی آماده باشیم، همین طور نه؟ رو از پس کارت دیلا. تو در اینجا بوده ای و من تو رو گفته گشتم. و خیر از اپی زینب؟ ینگه گلی برای تو خیرک فرستادند. مایلش بعد نمی شود، باید حاضر خوری، خنک نشده. کنی بیا چی من کودکم؟ خدای توبه. ینگه گلی گفتند که خنک نشده خورد. بیچاره به خودش هیچ اهمیت نمیدهد گفتند.
کنی خور خدا خیلی رشته خوب خور. مزمون است. دست ینگه گلی درد رو نبینه. بیایید اما کی روفی تنها فشارتان رو میکشم. تمام. خدایا توبه نمیخوام گفتم کن نمیخوام. اما کی روفی باید فکر سلامتیتان رو کنید. اینقدر گرم نکن. خاموش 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 باش. آقای رفه همین جایم. رو از اینجا رو زودتر رو. آقای رفه همین جایم آمدم گفتم کو. آقای رفه آمدم مجده همینجاست. بله دختر در دستم است. بیا گذار ای وای به دست میافتند. بیا رفتیم. این صدای چی بود؟ شاید شغال باشد. در اینجا بازم میگردد. بیا رفتیم. دعوت زودتر. دختر کجاست؟ در همینجا بود آقا. یعنی در همینجا بود؟ چی شما ما را مسخره نکنه؟ کشا با من گوش کن. برفی جانکم بیا دخترم. بیا برفین در نزد مادرت شیم. خوب شد که اونها رو به خونه شما آوردیم. اونها رو در اینجا نمیابند. به این هم تنهایند. با اینجا آمدنشون برای من هم خوب شد. اگر خواهی من هم با تو میمونم دیلو. عمر باشد با علی در خونه ما می ایستد. مایلش زینب. دخترم سرده منو سرده با من نمسد افشم دو شده سرده منو آروم شو برفین. سرده منو برفین آروم شو. برفین آروم شو برفین. نشه سلام دارم با اوزت تو رو میدودم. نرسه میشم بازن از عقل بیگونه میشم. برفین آروم شو. برفین بیو. با تو یک چیز نشون میدیم. بیو رفتیم. درست گفتم. بله خونه زیلال با او موادی مخدر دادند. اکنون برای اون رو پیدا کردن به کوه رفتن میخواهد. دلم به حال برفین میسوزد خالای زیلال. برای این کارت مناسبتی تو آمکت ویرون میشود. بگذار مهمش برفین نجات یابد. این مکتوب رو یلماز برای تو فرستاده بود. یلماز کیست؟ برفین این چه حال است؟ او رو چطور فراموش میکنی؟ میدونستی که او رو چقدر دوست میداشتی؟ یلماز رو چطور فراموش کردی؟ یلماز برادری من و دوست داشته توست.
جان من. روی خطی خائنانی که در داخل تشکیلات کار میکنند آن همین است. در تگ بینی سردارمان خائنها میگشتند، اما کسی خبر نداشته است. نصرت روبا گویا آدمی خاصی تشکیلات بوده است. انا به شما خیانت. این روی خط هم مرا به حیرت می آورد. کار بزرگی را انجام دادی سینان. با شرافت تو ریشه همه این خائنها نیست می شود. همشان. ببینیم. درباره مولود پیغمبر با تو گفته بودم سینان؟ در یاد دارم. مولود از گفته مردم دهه آبی کلان در مسجد جمع می شوند. همین طور نیست سینان؟ همین طور است جناب سبا. بگوی سینان، اگر مسجد ترکیده به هوا پرد چی می شود؟ آدمانی زیاده می میرند، همه جا پر از خون می شود. می میرند، البته می میرند. روزنامه نگاران هم در دهند. حادثه بزرگی می شود. همه در هراس می افتند. تمام دنیا ما را تماشا می کنند. این بگاه آن مسجد را بهتر کنی. فهمیدی؟ فهمیدم. من اینجا از اون ایمان. من اینجا رو توضیح کردن روزیم. أنا اینجا شاد. سلام علیکم. سلام علیکم. خوش آمدید. مرحمت. سلام علیکم. اینجا است. سلام. تقسیم کن. شیرینی ها رو تقسیم کن. Aldo. اینجا بیا. همه جا را رو بیچه در این روزی مبارک همه جا باید تازه باشد. البته آقای رئیس، تازگی از ایمان است. چنان تازه میکنم که آینه برای یلق خاص میکنم. مرحمت کنید. داره. خیرات مسجد رو توضیح کردیم، باز افلاس کنید. اینها را قربانی کردن میخواهم. پیش از سر شدن نماز کشته با مردم دیگه تقسیم میکنم. فهمیدم. مالی خودت چیکاری خواهی کردن گیر. آنها را بگذار. همه جا را خوب رو بشین کنه. زودتر. همه جا را رو بشین کن. تازه کن. همه جا را. مادر گفتن یه دولم. کم نده سرم گرنگم. خیلی مهم است. چی میخوایی؟ دکتر زینب و دیلا از اقیل رافع برفین را دزدیدند. چی؟ برفین در کو؟ چرا شما اصلا هیچ خبر ندارید پدر؟ برفین به نزد مادرش و دیگه برگشتند. چه؟ هم مادرش رو میپراند هم به عیادتش میآید؟ خدای توبه. رافع با برفین چی علاقه دارد؟ من این طرفش رو نمیدونم. رفت از همه که رافع پرسید. کن یک رفت فهمم. همین دارو است مگر. بله دیلا تشکر. آب میدهی؟ یک دیلا من میدهم. این رو خوب شاید آرام شدی. این خیلی گرفتن عاقبت ندارد خالای زلال. برفین رو باید به سربازان سپاریم. او رو چند سال حبس میکنم. اگر در عملیات اشتراک نمیکرد حبس نمیشد. لیکن شما رو برنده است. اگر با دور دادن تشکیلات را فهمند شاید از عقل بیرون از گفته جزا ندهند. شاید ما نیز کوشش میکنیم. شاید برفین حبس نشده نجات یابد. من به سربازان تسلیم نمیشوم. هر دویمون تسلیم میشویم دخترم. آخر من هم به کور بر اومده به دست سلاح گرفتم، لیکن دولت از گناهمان میگذرد دخترم.
رهایم کنید. وقتی سرگیر آرام شو با دست گیر. من با کمر اومدن میخواهم. رهایم کنید. سرگیر. تو آرام شدنش رو در یک کجا محکم میکنی دیلو. بازی هم میبرید. رفتیم. آروم شد بافی. میبریم. رفتیم. سرگیر نگویم. سرگیر برا. یعنی بازی چی دست دکتر و جانم شدم ها؟ همشیره هم با آنهاست. آنها یک گروه شدند. در کجایند آنها؟ آنها در همه کلوگه. آنها به خونه بابا ابراهیم رفتند. حاضر من به آنها نشان میدم. آقای رافع این طرفش رو به من سپارید. در دیه سیلهدار باشد من چاودگرم و سربازان خبر دادم آمده برفین رو هم میبرند. نه مرا شهباز میگویند. آرام شو. تیرزه ها پنجره دارند. اینجا برای برفین بی خطر است. فهمو. برفین همینجا کمی تنهامون آرام میشوی. اگر یکون چیز لازم شد من همینجایم. استراحت کن. من در اینجا ایستادن نمیتوانم. من باید به کار برگردم. این چی بلا بود به سرم آمد؟ من چی طور به این دختر زایبی میکنم؟ زیخ نشوی خالای زلال. او به دارو عادت کرده است. از این روی به نزد آنها برگشتن میخواهد. میدونید آن ظالمان حیاتی چند نفر را سوزانیدند. دختر در کجاست که چه؟ دستی خالی برگشتیم. مژده گریخته است سینا. مژده برای تشکیلات خیلی ضرور است که چه؟ نتیجه تاثیر دارو را فهمیدن میخواستیم. پروا مکن. دارو به او تاثیر کرده است. از ما جدا شده نمیتواند. باز به غارمان برمیگردد. بیایید ما هم به غار رویم سینا. نمیرویم. همینجا ایستاده شب هجوم میکنیم. به دیه هجوم میکنیم؟ بله. مسجد را میترکانیم. وقتی مسجد ترکد آدمانی زیاده میمیرند. بله البته میمیرند. کنی بذارید بچه ها من نفهمد کنی به بالا شب درست کنید به بالا مرحمت خوراک دومازه کلید بچه ها کنی آمین الحمد لله رب العالمین الفاتحه الله تشکری است. آقای حمید لبه یاشا گبزن راست است که این بگاه حاج سید می آمدند؟ بله یاشا بیچاره بابا ابراهیم نیستن گفته به دهه خودمون بیاید. خدا نظر راضی باشه. حتما مرحمت کنید و مشی کنید. مرحمت برک الله من الجنوب. من با برفین چراغ میبرم. وقتی استعمالی دروغایتان رسید خاله زلال حاضر روب میدیم. مرحمت خاله زلال. خدا از تو راضی باشد زینب. برای ما خودت را در عذاب مرا ببخش که تو را خفه کردم. این طور نگویید خاله زلال. چی باید شما رو در چنین حالت پرتافته میرفتم. با اجازت. بخیر است پسرم. به کجا می روید؟ به نقطه طبی می روید؟ نه با مسجد می روم خاله زلال. این بگاه مولود است. تشکر دیلو. کی باشد؟ یا این که بابایم اومدند؟ ایستو من می بینم.
السلام علیکم. و علیکم السلام. ما از دهه گذشته آمده ایم. خانه بابا ابراهیم همینجاست؟ بله، من نبیره شم. از بابایم یکون خبری آوردید؟ بابا ابراهیم با دهه نآمدند. نه، حالا هم نآمدند. نبیرم را همراه بابا فرستاده بودم. تا حال برنگشته است. خواطر شده. من هم برای بابایم خواطر شدم. اگر یکون چیز فهمیدید و ما نیز خبر میدادیم. البته خبر میدهیم. خیر پناه راه سفید. دیلو خوبی؟ من خوبم. شما رو نید. چی شد دیلو؟ از دهه گزلچه اومدند. ما شنیدیم دیلو. انیق بابا بایم یکون واقعی رخ داده است. دیلو دخترم خبری بد زود پهن می شود. اگر بابا ابراهیم یکان واقعی می شد بر وقت خبرش می رسید. پس آن کس در کجاید؟ چرا تا حال بر نگشتند؟ کچا بیا کچا بیا. کچا وظیفه دوم برا گذاشته آمدن است. این کار خطا سینان. آنها هم دهقانی خودمان هستند. برای دعوایمان ضرور است کچا. بله سینان. کنی کچا زودتر کارو حل کن. با مسجد روی می شود؟ نمی توانیم. جزایمان را مدیده و هیچ کجا رفته نمی توانیم. مایلش مادر جون. تا گاه رفته تسلیم می شوم. آفرین دختری با عقل.
برفین چه حال دارد خالای زیبا؟ هیچ گپ نیست دخترم. آهسته آهسته بهتر می شود. عوض می شود. آن داروها او را دیوانه کردند. خواطر نشوید. طاهر او را طبابت می کند. زینب، تو خوبی. سلامتیت چه فعل است؟ چه خیل می شد خالای زیبا؟ دیگر من امید ندارم. آه دخترکم، از خدا امیدت را نکن. صحت می شوی. طاهر در این مسئله چی می گوید؟ چی می گفت؟ او هم می داند که دیگر امید نیست. زیق نشو دخترم. تقدیرت را بغیر از خدا دیگر کسی نمی داند. تو صحت می شوی. خدا به تو شفا می دهد. اگر اجازه دهید من هم با مسجد رفتن می خواهم خالای زیلال. البته دخترم. تو نمی روی زینب؟ آخر شما رو چقدر تنها مونده روم؟ روید. برفین خوب است. تا آمدنتان من او را نگاه و بین می کنم. روید. تشکر خالای زیلال. دخترک بیچاره. نمیدونم با تو چی خیلی کمک کنم. ای خدا جون به او شفا ده. من این کارو کردن نمیتوانم. این چه تپاست؟ به خود بیا که چه برای دعوایمون میکنی. رو بان برامان کمی زود باش وگرنه خودت میمیری. زودتر بیرو. رو که چه
که چه کارایی را کردی؟ کارو حال کردی که چه؟ از تو میپرسم که چه؟ حال کردم. خوب آفرین. بیا دخترم بیا. مادر جون من میروم. نرو دخترم نرو. حیف میشوی دخترم. مرا ذکر نکن. من بدور بودن نمیتوانم. مرا ببخشید. برفی نمیروی برفی. اجازه مادر جون ندهید مرا. خانه گفته رئیس همین است سردارم. دقت باشید بچه ها. مادر جون سردهید. مادر جون سردهید. مادر جون خیزید. در رو کشه. سربازان اومدن مادر جون. پیراهن تقدیر. فیلم سال 2011 در مطلق پرودیوسری سیما پرودکشن از ترکی و تاجیک گردانده شد.